انفجار مین در مناطق مختلفی از افغانستان دست کم 18 قربانی گرفت. بر اساس گزارش‌های رسیده در جریان برخورد خودروی مسافربری با مین در ولایت دایکندی واقع در مرکز افغانستان حداقل 5 غیر نظامی جان باخته و 4 نفر دیگر مجروح شدند. کمتر از 12 ساعت پیش از آن نیز انفجار مین در ولایت فاریاب در شمال افغانستان جان 4 کودک را گرفته و 5 نفر دیگر را مجروح کرد. مقامات امنیتی پلیس افغانستان سنی‌های تندروی طالبان را عامل به کارگیری مین‌ها می‌دانند. مین‌هایی که تنها برای قربانی گرفتن کاشته شده است. مسئولان افغانستانی می‌گویند که بمب‌های دست‌ساز و مواد انفجاری در سال گذشته میلادی در این کشور بیش از 1400 قربانی گرفته است. شفیق یوسفی رئیس سازمان پاکسازی و جمع‌آوری مین در افغانستان ضمن اعلام این خبر افزود از میان این تعداد قربانی 58% کودکان و 10% زنان بودند. به گفته یوسفی هر سال در حدود 60 تا 70 میلیون دلار آمریکا برای پاکسازی افغانستان از مین بودجه لازم است، اما این سازمان در گذشته تنها نیمی از بودجه مورد نیاز خود را دریافت کرده است. یوسفی همچنین گفت که این امر بر آگاهی دهی و پاکسازی مین ها تأثیر منفی می گذارد.